این کسانی که ادعاهای خلاف واقع میکنند، ادعای رؤیت، ادعای تشرف، حتی به صورت کاملا خرافی ادعای اقتدای به اون حضرت در نماز، حقیقتا ادعاهای شرم‌آوری است. اینا همون پیرایه های باطلی است که این حقیقت روشن را در چشم و دل انسانهای پاکنهاد ممکنه مشوب کند. نباید گذاشت. توجه داشته باشند همه آحاد مردم این ادعاهای اتصال و ارتباط و تشرف به حضرت و دستور گرفتن از اون بزرگوار و این ادعاها هیچ کدام قابل تصدیق نیست. بزرگان ما، برجستگان ما، انسانهای با ارزشی که یک لحظه عمر اونها ارزش دارد به روزها و ماهها و سالهای عمر امثال ما، چنین ادعاهایی نکردند. ممکنه یک انسان سعادتمندی چشمش، دلش این ظرفیت را پیدا بکند که به نور اون جمال مبارک روشن بشه، اما یک چنین کسانی اهل ادعا نیستن، اهل گفتن نیستن، اهل دکانداری نیستن. این کسانی که دکانداری میکنن به این وسیله، اینا انسان میتوانه به طور قطع و یقین بگه اینها دروغگو هستن، مفتری هستن. از این آفت اعتقادی هم بایستی این عقیده روشن و تابناک رو دور نگه داشت.